تشکر زیاد به شما. در دنیای موسیقی تاجیک هنرمندانی هستند که آنها اسم خود را بعد از گذشتن نیز در خاطره های ما به خوبی ثبت کردند. آنها نام نیکی خود را برای ما باقی گذاشتند و همین گونه سرودهای آنها که مرهم قلب ها بود تا امروز بازخوانی می‌گردد و صدا می‌دهد از جانب هنرمندان و هوسکاران دیگر. دوستان عزیز، درود. این برنامه خاطره ها است منظورتان و در مهمانی نوبتی برنامه خاطره ها حضور دارند هنرمندان فیلارمونیای خلقی ناحیه همدانی به نام آدینه هاشم و قرار است که ما این برنامه را به خاطرات نیکی استاد آدینه هاشم و آهنگ و ترانه های آن کس ببخشیم. خوش آمدید شما به برنامه. سلامت باشید. و هم صحبتی ما هستند عبدالمجید عبدالخیر. تشکر بسیار. این سرودی که عین حال صدا داد این سرودی استاد آدینه هاشم بود. البته. و بیاید شما که همراه استاد کار کرده اید از همان لحظه های بگویید که از اوان کودکی چگونه مهر همین سرودهای ایشان در قلب شما وارد شد، چگونه محبت به صنعت در دل شما پیدا شد. البته ما بعد ختم اینستیتوت صنعت با دیگر رفته در اونجا در مؤسسه تحصیل میانه رقم 5 باعث معلم کار کردیم روبری کجا که خود فعالیتی باز شاگردان زیادی هم در اونجا باز تیار کردیم. البته استاد آدینه هاشم یک شخصی بودند که یک بزرگ یک آوازی بسیار جالب دقت همین خلافی بودند که خیلی تمام میبینه که شرق و غرب همه بله مخلص صدایش هستند. به همین خاطر همین سرودی که آجر شیروان قطعی سرودن همین رو ما در مؤسسه تحصیلات میانه رقم 54 نوحه همدانی با اشتراک آدینه هاشم و میرزا وطن میرفت در اینجا ما یک گروه صنعتکاران در اینجا اشتراک داشتیم کدام چهاربینه تیار میکردیم اومدن اینجا همه کسان نواختیم اینجا خوند بسیار هاشم فلان آب چشمش حتی ریخت بسیار خیلی اگر چند قدری که گپ زنه برای نسبت هاشم دیگه کم است. بله. خیلی میکنم. قبل از اونی که برنامه شروع شد شما گفته بودید که توسط رادیو سرودهای استاد رو وقتی که میشوندید همون لحظه در قلبتون مهری همین سبکی سرودخوانی و صدایشون نشسته بود و کوشش کردید که پیروش باشید. از همون لحظه ها بگویید چگونه بود، کدام سرودهایش رو شما میشنویدید؟ ما در وقت مکتب میانه خوندن در صنف 8 بودم در کجای خود فعالیتی و اشتراک میکردم همچون خواننده مکتب. هاشم با ما اومده در اونجا آدینه هاشم با اومده کنسرت ها میدادن. البته با کلوب ها در کلخوز ها سولو هم خیلی سولو بودن که در همه جا عبدالله نظریف هم میرفتن با دههای ما همین خیلی آدم های بزرگ میرفتن. بعد در اونجا یک سرود تیار کردم اگر خواهشتون بشه بگم یک سرود میخوند یک گل از گلشن باغ جهان گل کردم همین خیلی میخوندیم ده یک گل از گلشن باغ جهان گم کردم بلبلی مستم کی را ای بوستان گم کردم. بعد آهسته آهسته ما رو در همین مکتب بگیم ضبط کردن اونجا ماگنیتوفونا بودن با واسطه یک رادیو زیر بود اونجا میموندن در تنفسی 10 دقیقه خیلی خواننده گوش میکردن. من حواس ما پیدا شد آهسته آهسته حجت را به دانشگاه صنعت سپردیم. خیلی با همراهی دوست مراد علیف در یک کورس خوندیم همین یک جا ما خونده بود کردیم. خیلی با اسحاق عبدالرشید قطعی همکاری داشتیم فیض علی حسن قطعی همین خیلی همکاری خوب داشتیم. و وقتی که سرودها رو میشنیدید ادامه دادید خواستید که همین رویه رو انتخاب کنید و باز گفتید که همراه استاد همکاری نیز کرده اید. از وقتی بگوید از لحظه های آشناییتون که چگونه بود، چگونه همراه استاد روبرو شدید؟ استاد آدینه هاشموف یک شخص بزرگ بودن که وقتی در تئاتر امین خلقی اشتراکچیان رو از تمام دهها و جامعات جمع میکردن مشق میکردیم تیاری با همون فستیوال کنکورس بوستان بودن بوستان یک بود دو بود همون اشتراک کرده که موقتی امرو خیلی در همین تیاری ها بسیار سخت میگرفت. وقتی که همین یک آدم گپ زیاد نمیزد از همین سیاست همون آدم شخصا همون میکرد که آهنگاش بسیار جالب دقت بودن بسیار خوشرو مینواختن نوازنده و بسیار انتظام خوب داشتن. خیلی اومدن ما در بوستان ها اشتراک میکردیم. حتی یک سال همین خیلی کنسرت اومدیم دوشنبه همراه عبدالخیر هاشموف میرزا وطن میر و فیض علی حسن در تلویزیون برآمد کردیم یک سرود ای ترک گلرخ بیش از این در همین خیلی یک جای خوندیم. بعد مرتبه بگردد دعوت کردن که کنسرت میریم اومدیم در تئاتر زیلونی پشت چایخانه راحت با اونجا
خیلی سرود خوندیم یک جا بسیار سخت طلب میکرد از شاگردان این بود که خیلی قدر شاگرد فیض علی حسنوف اینجا حاضر میشه وطن میرفت یک آدمای بزرگ هستن که در راه سند پیش رفته ایستادن. مثلا ما استاد آدینه هاشم رو ما نسل نو سرودهایش رو وقتی که میشنویم برایمون بسیار تاثیر میرساند، بسیار خوب قبول داریم صداش رو. ما نیز دوست می‌داریم آهنگ‌های آن کس رو، ولی در مورد اونی که چگونه شخصیت بودن، در مورد اونی که چگونه استاد بودند نمیدونیم، آگاهی نداریم. شما بگویید که وقتی که همراهشون کار میکردید روش آموزششون، سخنگویی‌هایشون براتون چگونه پسند بود؟ یک کمی عمیق‌ترش از خاطره هایی که همراه استاد داشتید بگویید. خیلی بسیار بودن خاکسار بود. چه خیلی گپ زنیم. دعوت میکردن، صحبت میکردن، شوخی میکردن. و من همین طلب بسیار نسبت همین ساحه سخت کار میکردم. بعد یک چیز بگم همیشه هر روز مشق میکردن. بله. هر روز سر میرفتیم تئاتر. بعد وقت من اشتراکی بودم، من البته کسب من آموزگار زیاده از 30 سال آموزگار مکتب بودم، کار میکردم، وابسته اشتراک میکردم در اونجا. از همین دوره بچگی اشتراک کردم در شهر بیشکک سال 78. یک سال ما در از گذرانی همین جمهوری جای یکیم گرفتم. سال 78 17 موسیقی نواز قطعی من به شکل 2000 از اونجا اشتراک کردم در یک فستیوال جهانی بود در اونجا. خیلی دیپلم گرفتیم. بعد از سوی معلمیم سال 91 در شهر پنزه اونجا بعد 10 روز اشتراک کردیم در خوانشگاه پداگوژی 11 اتفاقی اشتراک کردیم. سال 94 با همراهی فیض علی حسنوف در شهر زاکاپان پولشا سرود نشستم دشمن با بلبل و پروانه در یک جا هر دو خوندیم. صاحب توجه طلا گشتیم، اومدیم مزدمون محترم بودن سال 94. یک سرود دیگر دارند استاد، احوال ما مپرس. همین سرود را شما بازخوانی کرده اید. درباره همین سرود بگویید آمادگیش چگونه بود؟ در کجاها صدا داده هستید؟ همین سرودی که در همه جا صدا میداد. همین سرود بسیار سرود با من معقول بود. شعری حافظ است، بسیار یک معنی خوب دارد، یک روش خوب دارد، یک آهنگ دقت جلب کننده است. پس بیاید همین سرود رو حالا برایمون پیشنهاد سازید. البته. مرحبا. جانات را کی گفت که احوال ما مپرس، جانات را کی گفت که احوال ما مپرس، بگاه نگرد و کیسه آشنا مپرس، بگاه نگرد و کیسه آشنا مپرس. جاگهی زیانمی درویشیش نبود، آن کس که با تو گفت که درویش را مپرس، آن کس که با تو گفت که درویش را مپرس. از دست گوشی سرباز نقدی طرف مجون، از دست گوشی سرباز نقدی طرف مجون، یعنی زی مخلصانی سخن کیمیا مپرس، یعنی زی مخلصانی سخن کیمیا مپرس. در دفتری طبیبی خیرد با ویشمه ای دیر
بد از کن و نامیدم و مپرس ای دل بد از کن و نامیدم و مپرس کیسه سکندر و دارا نخوانده ایم از ما بجز حکایتی مهر و وفا مپرس از ما بجز حکایتی مهر و وفا مپرس حافظ رسید موسمی گل معرفت مخوان حافظ رسید موسمی گل معرفت مخوان دریا کس کی با تو گفتی در بهشت مپرس یعنی زیبا ریسونی سخن کیمیا مپرس این سرود نیست در ردیف همون سرودهای بسیار مشهوری استاد آدینه هاشم است که پدران و مادران ما زیر نوای همین سرود خاطره های بسیار خوب دارند. همین سرود را همه آنها وقتی که میشنوند در ذهنشان خاطره های بسیار خوب از همان دوران جوانیشان پیدا می شود. شما چرا از همین سرود را انتخاب کردید برای بازخوانی کردنش؟ این سرود از گفتن در کار است که بسیار سرود پرمضمون است، بسیار سرود شعر بلند. من زندگی هم مردم داخل دارد همین سرود. میگه که حافظ رسید موسم گل معرفت مخوان دریاب نقد عمر چون چرا مپرس. در مجموع همه سرودهای استاد بسیار بلند مضمون هستند. از شاعران کلاسیک و معاصر تاجیک انتخاب میکرد سرودهای خود را که مضمونشون خیلی بلند بودند. از میان همین گروه شما باز نفران دیگری هستند که همراه استاد کار کرده باشند؟ البته باز یک همراه ما تشخون دولتوف در همینجا اشتراک دارد. میشود که یک سرودی استاد را باز دسترسی تماشا بینو کنند. سرودی گل و باغ. این سرود تا حال بسیار یک موقع خاصه خود را دارد. یک چند سرودهای دیگری استاد که به شما و به تمام مردم نزدیک است نام بر کنید؟ همین جنگلاک موی داره همه میدونند. تمام تاجیکستان باز گرد یاران میرویان آخر من این شام است. خاص باز سرودهایی هست که تمام مردم خیلی زمزمه میکنند. البته در توی مرکه ها در کنسرت ها خیلی مرا در بحر غم چون موج آب انداختی رفتی به جسم لاغر من پیش. البته ما شاید وقت با میخونیم بغیر از اون با دل من به دبر روی چمن فراغ دارد شعر حافظ. بسیار سرود و همیشه در عموما یک گفتن در کار که چی سرود خوب است. من هم کتابا رو ورق میزنم کدوم سرود خوب است و هاشم میفهمم گفتگی مونده. یعنی تا خوندگار من فکر کنم خیلی بسیار شعر پرمضمون میخوندن. البته زور بود که هم خیلی قدر شاگردان مونده است، قدر پیروان او بسیار است. مکتب خودش را دارد. بله. با سبک و اسلوب خاصه خود در ذهن ما تا به حال سرودهایش سیمای زیبایشان و همین گونه استعداد خوبشان هست تصویر می‌کنند. و بیاید سرودی نوبتی که گفتید ساختیا پیشنهاد می‌سازیم برای بیننده ها و بعداً باز صحبت می‌کنیم. البته.
هستی شرابی نیست آنچه در جام شفق بینی بجز خون و نیست آنچه در جام شفق بینی بجز خون و نیست زندگی خوشتر بود در پرده و خیال صبحی روشن را صفا ای سایه ای مطاب نیست صبحی روشن را صفا ای سایه ای مطاب نیست خاطری دانایی تو فانی حوادث فارغ است کوهی گردون سوی را اندیشه سیلاب نیست کوهی گردون سوی را اندیشه سیلاب نیست وفای و مهری ماست ورنه در گلزاری هست تی سر و گل نایاب نیست ورنه در گلزاری هست تی سر و گل نایاب نیست گفتیم در خوابی نی بعد از این روی مرا ماهی من در چشمی و شیر نام است و خواب نیست ماهی من در چشمی و شیر نام است و خواب نیست شکر خندی گل و آوازی چند دیر کشا باشد ولی چون صحبتی احباب نیست دیر کشا باشد ولی چون صحبتی احباب نیست در ساغری هستی شراب بینم همین تشخون دولت و اسباب ماندن همین کس می‌نوفت همراه اودین هاشمیوف در کنسرت هایی که می‌گذاشتن در تئاتر در جمهوری شهر دشمی در همون روی گاسترول می‌رفتن بگیم با سفرهای هنری می‌برمودن در همونجا تشخون می‌نوفتن اسبابی وقتی که سرودهای اودین هاشم رو میشنویم استاد رو بسیار یک نوای خوب دارند که برایمون به تاثیر نیست و وقتی که من قبل از آنی که به برنامه بیام در پردازخانه آرایشگرمون وقتی که سرودها رو گوش میدادم همین گونه گفت که وقتی که من همین گونه سرودها رو میشنوم
дар зеҳнам лаҳзаҳое пайдо мешавад ки дар деҳа ҳамроҳи наздиконамон дар як муҳит нишастаем. Воқеан сурудҳои устод ҳамин гуна пайвандгари қалбҳо ҳастанд. дар зеҳнамон саҳнаҳои бисёр хубро навои оҳангҳояшон пайдо месозад. шумо як каме дар бораи ҳамин бигӯед ки бароятон чӣ гуна таъсир дорад сурудҳои устод? бисёр таъсири хуб дорад. не ки як суруд, ҳамаи суруд мисол як ба маъни як дуруст мисол хай дар рӯза бо рақсҳо мешинанд, дар сурудҳошон рақс мехонанд коллективона ҳамун санъаткорон. хай Ҳошимов бисёр лаёқати зур доштанду устоди хуб буданду. шумо аввалин нафаре нестед ки аз хоксории устод зиёд ҳарф задед. аз аввали барнома то ба охир дар ҳар ҷумлаатон гуфтед ки устод хоксор буданд ва воқеан ҳамин марди бузург, ҳамин бузургӣ, ҳамин хислатҳои накӯи инсонияш дар баробари истеъдоди хуб доштанаш ҳаст ки то ҳол исмаш зинда аст, то ҳол ёдаш дар қалбҳои мо ҳаст ва сурудҳояшро аз сидқ дӯст медорем. як таронаи дигар дар анҷом мешунавем? албатта. مرا در بحر غم چون موج انداختی رفتی با جسمی لاغری من پی شتاب انداختی رفتی شتاب آلون وقتی صبح بودم رختی سفر کردیم با جانم هم چو سیمابیز تیرا انداختی رفتی تکلم کردم آرم نپرسیدی چی ظلم استین بخونم شستی و در آفتاب انداختی رفتی ماهی من پردای چشم میخواد فرشی راحت کردم علاقم ساختی و پادت رکاب انداختی رفتی نهادی رو براغم زی باز آمدن کردی مرا از این چیزاریدن عذاب انداختی رفتی بسوی سیدای خش کردی گو شهید چشمی با یک پیمانم ای مستو خراب انداختی رفتی این چمن را هر کی آمد یک زمان نادیده رفت گل اگر بیش گفت اما غنچه‌سان نادیده رفت وحشت امکانتن چشم ما پوشیده کرد میوه این باغ را پیر و جوان نادیده رفت از برای پرسشم آمد طبیبی مهربان دردی ما بسیار بود و هیچ از آن نادیده رفت حاجیان کوترینی مردمان دانی که کیسته آنکه عیبی خش دید و از کسان نادیده رفت
آن که عیبی خش دید و از کسان نادیده رفت یاری. تشکر زیاد. سلامت باشید. اهل گروه رو به برنامه خاطره ها و تلویزیون سفینه خوش آمدید میگویم. تشکر که دعوتمون رو پذیرفتید. سلامت باشید. رحمت کلون برای دعوتی که شما دادم. هزار رحمت. آینده با همین کارها اگر شما بخیر بهترین میشه. بله، برنامه ما به خاطر شماست، به خاطر نفرانی که پیرو استادان هستند، به خاطر آنهایی که کوشش میکنند همین استعدادها رو، همین صنعت‌ها رو، همین سبک سرودخوانی رو ادامه بدهند. و بار دیگر به برنامه‌مون خوش آمدید. دوستان عزیز، باید بگویم که ما در هوای همین ترانه‌های زیبا خیلی یک حلاوت خاص برداشتیم. یاد خاطره‌های استاد آدینه هاشم کردیم و همین سرودهای دلچسب رو بار دیگر در همین استودیو بازخوانی کردیم. یادآور می‌شویم که در مهمانی نوبتی برنامه خاطره‌ها حضور داشتند هنرمندان فیلارمونیای خلقی ناحیه همدانی به نام آدینه هاشم و اینجا برنامه خاطره ها به انجام میرسد. خیر.